منوی تایپ، منویی که زیاد نباید دستکاریش بکنید و خیلی هم نیاز نیست به سمتش برید. اولین گزینه‌ای که داریم add fonts from typekit. تایپکیت یک سایت معتبر خارجی هستش که فونت‌های خیلی زیادی رو عرضه میکنه. برای اینکه فونت‌های اون رو بتونیم استفاده بکنیم میتونیم از این گزینه استفاده بکنیم. هرچند فونت فارسی نداره، لااقل تا الان که فونت فارسی رو ارائه نداده، تماما به زبان انگلیسیه. پنل ها همون چیزی هستش که من توضیح دادم. کرکتر پنل رو من دارم اینجا که ضخامت، طول، ارتفاع رنگ و همه توضیحات رو که قبلا در خصوصش دادم. پاراگراف هم که گفتم مثلا چپچین راستچین باشه، انتهای جملات نقطه که میذارید اینتر میزنید آیا همونطوری رها بشه بره خط بعدی، فارغ از اینکه تا چه مسیری طی کرده، یا اینکه نه همه رو به انتها بچسبونه و سورت بندی داشته باشه. راجع به این پاراگراف توضیح داریم. کرکتر استایل و پاراگراف استایل هم که قبلا توضیح داریم. یک استایل، یک سبکی رو میسازید برای پاراگراف و یک کاراکترتون و همون رو میتونید روی مابقی متونتون اعمال بکنید. نیازی نیست تیکه تیکه پاراگرافاتون رو انتخاب بکنید، سایزها رو تغییر بدید، فلان بکنید. راحت اینجا یک استایل میسازید و میبرید اون رو به کار میبرید. پس این پنلز رو قبلا من توضیح دادم. آنتی الایز رو در جلسات اول من توضیح دادم برای اینکه گوشه ها نرم باشه، نوشته ها جایی که کرو میشه، خمیده میشه، دندونه باشه یا نباشه، یا اگر هست تا چه میزان باشه. بذارید من یک فایل جدید باز بکنم، یک متنی رو بنویسم. خب به زبان انگلیسی می نویسم. ببینید اگه من زوم بکنم بیشتر توی بحث چاپ از این آنتی الایز مطرح میشه که استفاده بکنیم. این گوشه ها رو دقت بکنید، جایی که الایز شده ما باید آنتی الایزشون کنیم. مسیرهای صاف این اتفاق براشون نمیفته. مسیرهای صاف چون دقیقا پیکسل، اگه من بیشتر زوم بکنم اینا رو قبلا من توضیح دادم، پیکسل نیازی نیستش که بشکنه، ولی توی اینها مجبوریم که بشکنیمشون و توی اونها رو با پیکسل های رنگی دیگه‌ای پر بکنیم که به این صورت نرم دیده بشه، چون تمامی پیکسل های تصویر همیشه مربع در جهت افقی و عمودی هستن. حالا این بحث توی چاپ هستش که اگر ما بخوایم متنی رو تایپ بکنیم و اون رو چاپ بکنیم، لبه های این متون ما به چه صورت باشه. قطعا ما برای چاپ باید حالتهای استرانگ و شارپ رو استفاده بکنیم که لبهای نوکتیز بشه، چون در حین چاپ اینا تصویر اصلا کلا محو میشه، مات میشه، به خصوص نوشته ها. به خاطر همین ما باید از حالت شارپ و استرانگ استفاده کنیم. اما برای کارهایی که در حد مونیتور هست و دچار افت کیفیت نمیشه اون لبه ها، میتونیم اسموث رو انتخاب کنیم که حالت نرمی رو داشته باشه. پس برای چاپ ما باید حالت زبر و خشن رو انتخاب کنیم که وقتی نرم میکنه موقع پرینت شدن، پلات شدن، حالت خوبی رو داشته باشه. اگه من اسموث بکنم میتونید این لبه ها رو دقت بکنید، یه اختلاف خیلی کوچیکی توشون به وجود میاد که شاید خیلی با چشم دیده نشه و خیلی هم مهم نباشه. به هر حال میتونید برای چاپ از حالت استرانگ و یا شارپ استفاده بکنید، ولی در کل خیلی فرقی نمیکنه. چشم نمیتونه اونو تشخیص بده مگر اینکه کارهای خیلی دقیقی باشه که مد نظر باشه دقیقا اینا بررسی بشه. اورینتیشن در جهت افقی و یا عمودی متون ما باشه. یک متن رو میرسه دقیقا همینی که قبلا من توضیح دادم، افقی باشه و یا عمودی باشه. اوپن تایپ فونت ها بر دو نوع هستن، یکی ترو تایپ، یکی اوپن تایپ. این به معنی هستش که میتونه از اون فونت های اوپن تایپ هم ساپورت بکنید که خیلی نیاز نیست اصلا به این سمت برید و از اینا بخواید استفاده بکنید. با من مثلا من اگر فونت ها رو بیارم میبینیم که یه سریشون اوپن تایپ هستن، یه سریاشون ترو تایپ هستن. حالا این پایین زیاد پیدا میشه از این مسائل. اینا اوپن تایپ هستن و اینا ترو تایپ هستن. به هر حال بحث سر اینه که بتونه اونها رو هم پشتیبانی بکنه. در کل هیچ وقت نیازی نیست شما این سمتید و اینا رو دستکاری بکنه. Extrude to 3D که بحث
همون 3D هست، یعنی ضخامت و عمق بده به متن شما و سه‌بعدی بشه. Create work path و convert to shape. این متنی که هست، دقت بکنید این یک متن، من میتونم تغییر توش ایجاد بکنم، ولی من میتونم این رو به یک مسیر در بیارم و یا به یک شیپ در بیارم. اگر خاطرتون باشه قبلا ما توضیح دادیم که ما میتونیم توی بحث وکتورها، طراحی‌ها، شیپ داشته باشیم و پث یا مسیر. حالا ما میتونیم اون متنی که نوشتیم رو به مسیر در بیاریم. کنترل Z رو من میزنم، یا اینکه تبدیل به شیپ بشن و بتونیم با این ابزاری که در اختیار داریم متنمون رو تغییر توش اعمال کنیم، که بیشتر تو زمینه طراحی و چاپ ازشون استفاده میشه. بروشورها و مسائل تبلیغاتی میان فونتی رو مینویسن و اون رو دیگه دستکاری میتونن توش بکنن. راسترایز، دقت بکنید من اگر یک کلیک بکنم میتونم متنم رو تغییر بدم چون حالت تکست هنوز داره. ولی اگر من اون متن رو بیام راسترایز بکنم، اینجا رو دقت بکنید تبدیل به عکس میشه. دیگه من اگه اینجا کلیک بکنم و چیزی رو بنویسم، یک متن جدید در قالب تکست ایجاد میشه. بنابراین میتونیم متونمون رو به صورت عکس در بیاریم و تغییراتی که تا حالا روی عکس انجام میدادیم و روی تکست نمیشد رو اعمال بکنیم. بسیار خوب. گزینه بعدی Convert to Paragraph Text، خب مشخص تبدیل بکنه به یک متن پاراگرافی که مهم نیستش. وارپ هم قبلا من توضیح دادم توی تکست. وارپ رو که بزنیم میتونیم بگیم مثلا به حالت آرک در بیان و یا با چه حالتی و این تنظیماتی که داره قبلا توضیح راجبش دادم. فونت پریویو همین فونت هاست دیگه، باز اینم نیاز به توضیح نداره. ما میتونیم پریویو رو مثلا هیوج بزنیم. اگر اینجا دقت کنیم مثلا مدیوم هست، من اینجا میام مدیوم میبینم، سایز مدیوم. اگر بیام پریویو رو بکنم فرض بکنید هیوج، یعنی خیلی بزرگ، میبینید که پریویو بزرگ میشه. در کل کار خاصی رو انجام نمیده. من مجدد برمیگردم به همون مدیومی که بود. لنگویج آپشن، اینجا هم نیازی نیست شما دستکاری بکنید به شرطی که یک گزینه‌ای که جلوتر بهتون میگم رو فعال کرده باشید. ببینید اینجا میتونید شما میدل ایست رو انتخاب بکنید که زبان خاورمیانه‌ای فعال بشه، یعنی تایپ فارسی براتون مقدور باشه. فارسی دیجیت رو انتخاب بکنید که اعدادتون به صورت فارسی تایپ بشه و رایت تو لفت یعنی راست به چپ رو برای نگارشتون به کار ببرید. ولی در کل نیاز نیست اینجا بیاید تغییر رو ایجاد بکنید به شرطی که شما بیاید ادیت پرفرنسز و اینجا یک تایپ دیگه وجود داره. این تایپ رو که فعال بکنید، گزینه میدل ایسترن یا همون خاورمیانه‌ای که قابلیت نگارش متن‌های فارسی و عربی هست رو تیک بزنید، تایید بکنید، اوکی بکنید. این کاری که میکنید باید یک بار نرم افزار رو ریست بشه تا فعال بشه. اون موقع دیگه مشکلی توی تایپ فارسی نخواهید داشت و به خوبی کار میکنه و نیازی نیست دیگه بیاید اینجا تغییر رو اعمال بکنید. اینجا هم برای اصلاح فونت هایی که دچار مشکل شدن، مشکلشون هم از عدم دسترسی به اونهاست، یعنی روی هارد ما بوده، داخل ویندوز بوده و پاک شده، و یا اینکه فایلی رو ما از اینترنت فرضاً دانلود کردیم، یک فایل پی اس سی فتوشاپ رو وقتی واردش کردیم دیدیم که فونتی رو نداره. اینجا ما میتونیم فونت رو پیدا بکنیم و یا اینکه اون رو چنجش بکنیم، جایگزین بکنیم، ریپلیس بکنیم با یک فونت دیگه توی پروژه و آپدیت رو هم که بزنیم اون تغییرات اعمال میشه اگر به صورت اتوماتیک آپدیت نشده بود، در حالی که نیاز نیست اصلا این گزینه استفاده بکنیم. وقتی فونت رو ریپلیس میکنه اتوماتیک وار فونت اصلاح میشه. پیست لورم به معنی است که وقتی شما میخواید یک متنی رو توی یک کادری قرار بدید، طراح هستید و حالا متن خاصی مد نظرتون نیست، نمیدونید از کجا چه متنی رو پیدا بکنید، به عنوان مثال با سایز 20 اینجا داخل اون کادری که انتخاب کردیم میایم پیست لورم رو میزنیم. یک متن رو به عنوان دیفالت بر ما میذاره که
تو طراحی فقط کمک میکنه بدونیم اونجا قرار متنی قرار بگیره، همین، صرفا فقط همین است و کار دیگه ای انجام نمیده. بعدا شما میتونید متنتون رو انتخاب بکنید، فارسیش بکنید و هر تغییری که دلتون میخواد رو انجام بدید. بنابراین فقط توی بحث طراحی استفاده میشه که دقیقاً محل مورد نظرتون برای متن مشخص بشه. load default type save default type style. شما میتونید یک حالتی رو ذخیره بکنید به عنوان دیفالتتون باشه، یک استایل، یه سبکی رو بسازید که متن‌هاتون دیگه بدونید که هر تغییری بخواید بدید سریع با همون حالت دیفالت که لود میکنید میتونید متن‌ها رو بنویسید. یعنی شما پس یک حالتی رو، یک استایل، یک سبکی رو میسازید، ذخیره میکنید و اون رو لود میکنید که بازم خیلی اینا استفاده نمیشه. کلا از این بخش خیلی استفاده نمیشه و دستکاری هم نیازی نیست. نهایتا باید توجهتون به این بخش و این بخش باشه توی منوی تایپ. پس اینم از معرفی منوی تایپ.